سلام سلام خدمت تک تک عزیزان دل، فرزندان خداوند. خدا رو شکر میکنم برای وجودتون. خوش آمده هستید به جمع خودمونی خودمون و اینکه میخوایم امروز با هم دیگه دعا کنیم. امروز میخوایم با هم دیگه بریم به حضور خداوند. امروز میخوایم قلبمون رو بدیم به خداوند، وجودمون رو، دردهامون رو بدیم به خداوند و جای اون آغوش گرم پدر رو دریافت کنیم. عزیزان دلم بهتون پیشنهاد میکنم حتما برین یه جای خلوت، در خلوتگاه خودتون، و اجازه بدین امروز واقعا با همدیگه یک پرسش عالی داشته باشیم در حضور پدر آسمانی. خدا رو شکر میکنم که امروز خداوند فراهم کرد تا بتونیم دور هم جمع بشیم و با همدیگه نام خداوند رو جلال بدیم. عزیزان دلم، همونطور که میدونید از طریقهای مختلف میتونید با ما، با گروه دعا و همینطور با شبکه هفت، با دانشگاه هفت، با جوانان هفت، با گلبگی و با گروه هنری رابطه برقرار کنیم در کل سوشال مدیاها که همه آدرس هاش در سایت ها و در پیج ما وجود داره و همینطور این زیر هم عزیزان دارن میذارن آدرس ها رو. میتونید رجوع بکنید عزیزان و از برنامه های شبکه، از کارهایی که کلیسای هفت داره انجام میده. خدا رو شکر برای بردم محسن عزیز که کارهای قشنگ و عالی داره برای کلیسا انجام میده و همینطور گروه بشارت. خلاصه که یه جمع خیلی عالی اینجا جمع شدن در کلیسای هفت که واقعا با تمام دلشون، یعنی با قلبشون و ملکوتی اومدن که بخوان شما عزیزان دل رو خدمت بکنن. بیاید به جمع ما بپیوندید، کسانی که کلیسا ندارید، کسانی که جوان هستید، کسانی که موسیقیدان هستید، آهنگساز هستید یا استعدادش رو دارید، بالاخره کلن میتونید بیاید تو کلیسای هفت رو به اون خواندگی عظیمتون برسین اگر خودتون بخواید. پس بهتون پیشنهاد میکنم عزیزان. مرسی عزیزان دل، بردر مجید و بردر سوشیان که این زیر کامنت کردین. خدا بهتون برکت بده. بهتون پیشنهاد میکنم حتما مراجعه بکنید. خب حالا الان برمیگردیم سر برنامه خودمون. میخوام معرفی کنم عزیزان دل که فکر کنم بیشترشون رو شما میشناسین، خواهر عسل نازنینم که امروز قرار هستش که ما رو برکت بدن. خدا شکر بود برای وجود خواهر گلم، خواهر یکتای نازنین عزیز دلمون که امروز به ما ملحق شدن دوباره، و همینطور چکاوک جان. خدا شکر عزیزم برای وجودت. چکاوک جان امروز صدای شما عزیزان هستن در لایو اینستاگرام، یوتیوب و هر جایی عزیزان پیام دعا دارین، اگر درخواست دعای نجات را دارین، هر قسمتی که دارین میتونید پیام بدید. چکاوک جان حتما تا جایی که فرصت باشه در این برنامه اعلام میکنه، اگرم فرصت نباشه مطمئن باشین لیستتون رو خواهد داد به گروه دعا. و اینکه بردر نیمای عزیزمون، خدا شکر برای وجودت بردر جان، مرسی که اومدی، خدا بهت برکت بده. و میریم با همدیگه عزیزان یه سرود میشنویم، خودمون رو در حضور خداوند خالی میکنیم و اجازه میدیم که روح خداوند ما رو از خودش پر بکنه، چرا که امروز برای ما یه پیغام عالی داره. میریم با همدیگه گوش میکنیم و بعد برمیگردیم. Yeah.
هللویا، خدا رو شکر برای سلطان دلمون، سلطان قلبمون عیسی مسیح و خداوند زنده. اصل نازنینم، منتظر هستیم خواهر گلم که بشنویم از کلام خدا، از شما برکت بگیریم. خواهر جان بفرمایید. خدا رو شکر برای یک فرصت دیگه که خداوند فراهم کرد. منم سلام میگم خدمت همه عزیزانی که با هم دیگه همراه هستیم تو این مسیر که از خداوند بشنویم. آمین که گوشهای دل تک به تک ما باز باشه برای آنچه که خداوند امروز برای یکایک که ما فراهم کرده. شکر واقعا واسه این فرصت که در نام عیسی فراهم شده که دور هم دیگه جمع بشیم، چون در نام او قدرت هستش. او تنها کسی هستش که عزیزان از آسمان بر زمین اومد و تنها راه نجات، تنها راهی هستش که از زمین به آسمان میره و راه دیگه وجود نداره. خدا رو شکر که او اومد تا تک به تک ما انسانها رو به جایی ببره که بهش تعلق داشتیم، به خونهی که بهش تعلق داشتیم. سری قبلی که با هم دیگه صحبت کردیم، راجع به این صحبت کردیم که عیسی مسیح اومد و خدا رو به نامی متفاوت از همه نامهایی که شناخته بودیم و یا تجربه کرده بودیم به ما معرفی کرد. اومد و گفتش که خدا پدر همه ما انسانها هستش. و صحبت کردیم این که پدر بودن خدا رو میتونیم فقط در عیسی مسیح بچشیم، ببینیم و لمسش بکنیم. اما چرا خدا خودش رو پدر اومد معرفی کرد؟ آیا خداوند از قلب خودش آگاه نبود؟ خدا قلب خودش رو میدونه چجوریه. خدا از احساس خودش نسبت به تک ما آگاه هستش. اما چرا اومد و خودش رو پدر معرفی کرد؟ یکی این که میخواست ما از احساس پدرانه اون نسبت به خودمون آگاه باشیم. چرا؟ چون انگار که انسان شناخت درستی از خدا نداشت و لازم بود که قلب خدا رو به خوبی بشناسه. اینکه خدا پدر هستش، توی همین یک جمله مفاهیم بسیاری وجود داره. اینکه یک پدر چه دلی برای فرزندش داره. اینو تشویقتون میکنم تک به تک توی همین متن پیغام که داریم با هم دیگه میریم جلو راجبش فکر بکنه، یک پدر چه خصوصیاتی داره. و جدا از اون، نه فقط خواست قلب خودش رو به ما بشناسونه، به عبارتی شناخت درستی از او داشته باشیم از قلب او و از احساس او نسبت به خودمون، بلکه یک موضوع مهم دیگه هم در پشت این معرفی کردن به نام پدر بود و موضوع دیگه این بود که ما بتونیم در خداوند هویت اصلی خودمون رو پیدا کنیم. حالا بریم سراغ این که اصلا هویت اصلی انسان چی هستش. مثلا وقتی یکی از شما میپرسه که شما کی هستید، اولین کاری که میکنید برای اینکه خودتون رو معرفی بکنید اسم و فامیلتون رو میگید. یعنی اگه اسم تنها بگید قبول نیستا، بعد فامیلتون هم میگید. وقتی فامیل رو میگید دارید اشاره میکنید که شما از کجا نشأت گرفتید. اون نامی که پدر شما روی شما گذاشته خیلی مهمه توی معرفی شخصیت شما. و برای اینکه بفهمیم اون هویت اصلی انسان چی هستش، باید برگردیم به جایی که اولین انسان انگار تولد یافت یا حالا خلق شد. میخوایم بریم یه نگاه بندازیم به کلام خدا توی پیدایش ببخشید توی پیدایش فصل 1 آیه 26 که اونجایی که خدا انسان رو خلق میکنه چه پیغامی روش میذاره، چه اعلانی رو خداوند روش میکنه. و خدا انسان رو به شباهت خودش ساخت تا بر زمین فرمان روایی بکنه. این چیزیه که خداوند توی این آیه، حالا من کل آیه رو نمیخونم، میتونید عزیزان بعدا نگاه بکنید. این چیزی هستش که مفهومی که خداوند اعلام کرد روی انسانی که ساخته بود، اینکه انسان به شباهت خدا ساخته شد و به منظوری ساخته شد تا روی زمین پادشاهی بکنه، مثل یک شاهزاده. به شباهت خدا ساخته شد یعنی چی؟ یعنی خدا شباهتی از خودش رو داد به این موجود، یعنی یک موجودی رو ساخت، یه شباهتی از خودش رو گذاشت روی این موجود. به عبارتی مثل که مثل یک پدر و فرزند، بچه وقتی به دنیا میاد شباهتی از پدر و مادر خودش رو میگیره دیگه، درسته؟ و خدا هم اومد شباهتی از خودش رو گذاشت روی این موجودی که ساخته بود تا یک انسان بفهمه که او فرزنده، همچین غریب و بیگانه با خدا نیست، فرزنده در چشم خدا و خدا اونو عزیز و محترم میدونه. و دیگه چی؟ دیگه اینکه نه فقط یه فرزند معمولی، بلکه فرزندی که توی رابطه دوستی و صمیمانه و عمیق با خداوند قرار بگیره. وقتی میگه شباهتی از خودش رو داده خداوند به انسان یعنی چی؟ انسان با کی میتونه دوست صمیمی باشه عزیزان؟ شما با کی میتونی رابطه صمیمانه داشته باشید؟ با کسی که شبیه شما باشه. هر چقدر این شباهت بیشتر بشه، اون رابطه شما با اون شخص صمیمانه تر میشه. پس شباهت رو داد که یک انسان خودش رو فرزند خدا بدونه که همچین هم غریبه نیست با خدا،
عزیز دل خدا و محبوب دل خدا و متفاوت از تمامی خلقت هست، و دوم این که بدون نه فقط فرزنده بلکه فرزندی محبوبه، فرزندی هستش که قرار در دوستی صمیمانه با خداوند باشه، و اینکه به عنوان یک شاهزاده سلطنت بکنه، یعنی که در زیر چتر پدرش پادشاهی بکنه، در زیر اطاعت پدرش پادشاهی بکنه. بچه عزیزان تا زمانی که توی خونه هستش در امنیت هست. شما حساب بکنید مشکلات، سختی ها چه زمانی برای بچه اتفاق میفته؟ زمانی که از خونه میره بیرون، تا زمانی که زیر سقف خونه هستش، در خانواده‌اش هستش، در جایی که باید باشه هست، در امنیت. به محضی که بیاد بیرون خطرات هست، مشکلات هستش، سختی، درد، بیماری، میتونه خیلی چیزهای مختلف واسش پیش بیاد، ترس ها، نگرانی ها، ناامنی ها. درست از جای شروع میشه که بچه از خونه بره بیرون، و این اتفاقی بود که برای آدم و حوا افتاد. آدم و حوا تصمیم گرفتند که از حضور خدا بیان بیرون. اونا آزاد خلق شده بودن عزیزان. کسی که برای یک پادشاهی برگزیده میشه، نمیشه پادشاه رو محدود بکنی، نمیشه به پادشاه اجازه انتخاب آزاد ندی. اگر انتخاب آزاد رو از یک پادشاه بگیری، خب یعنی اصلا اقتدار رو ازش گرفتی و اصلا نمیتونه کاری بکنه. پس انسان آزادم خلق شده بود که بتونه آزادانه روی زمین در حضور خدا زندگی بکنه و پادشاهی بکنه، و اومد از این حق که قانونی داشت در حضور خدا که میتونست آزادانه زندگی بکنه و انتخاب بکنه، بر ضد خداوند استفاده کرد و از حضور خدا اومد بیرون. پدر رو رها کرد، از خونه اومد بیرون. به محضی که اومد بیرون در تاریکی قرار گرفت. راجع به این فرشته سقوط کرده شنیدید، اسمش رو شنیدید، شیطان رو میدونید، تا حدودی شنیدید راجبش. شیطان کسی بود که در حضور خدا زندگی میکرد، از حضور خدا سقوط کرده بود، در جایگاه دوری از خدا قرار داشت و نمیتونست ببینه که کسی الان، خداوند کسی رو ساخته که به شباهت خودش هستش و در حضور خداوند داره زندگی میکنه، و از طرفی هم نمیتونست مستقیم بیاد بهش آسیب بزنه، چون بچه تا زمانی که در حضور پدرش هست در امنیت هست. باید چی کار میکرد؟ باید انگار این انسان رو از اون جایگاهش میورد بیرون، باید انسان رو از توی خونش میورد بیرون تا بتونه بهش آسیب بزنه، و این دقیقا کاری بود که با خوردن اون میوه اتفاق افتاد برای آدم و حوا. و آدم و حوا از حضور خدا اومدن بیرون، و شیطان انگار به اون نقشه‌ای که دلش میخواست انجام بده در حق انسان‌ها، انگار یه ذره دست و بالش باز شده بود که انجام بده. اما ببینیم چه اتفاقی افتاد. زمانی که انسان از حضور خدا اومد بیرون، شیطان با یک هدف این کار رو کرد. شیطان همیشه عقده اینو داشت که بخواد خدایی بکنه، چون پادشاهی خدا رو دیده بود، دوست داشت خدا باشه، دوست داشت خدایی بکنه، و این مسئله باعث شد که توی هر چیزی ادای خدا رو در بیاره به عبارتی، و شروع کرد چیکار کرد؟ سعی کرد که انسان رو به شباهت خودش تغییر بده، و شروع کرد با جملاتی که هویت خودش بود روی انسانها، سعی کرد هویت انسانها رو تغییر بده. شروع کرد دائما از طریق افکار انسانها به انسانها جملاتی رو گفت که هویت اصلی خود شیطان بود. شروع کرد ترس رو به انسانها تلقین کرد. شروع کرد گفت تو بیکس هستی، تو کسی رو نداری، تو درمانده هستی و راه نجاتی برای تو نیست. و دائما این آوازهای یأسی که حالا به اون اسم میشناختیم توی ایران، شروع کرد در ذهن مردم خوند، در ذهن انسان‌ها خوند، و تا جای این پیش رفت که نسل بشر کم کم هویت اصلی خودش رو انگار فراموش کرد. اینکه اصلا کی بود، اصلا برای چی ساخته شده بود، از کجا اومده بود، هدف اصلی زندگیش رو یادش رفت، جایگاه اصلیش رو یادش رفت، و در این جایگاه دوری از خداوند دائما خطا کرد و خطا کرد و خطا کرد، و اون پرونده خودش رو انگار سنگین تر کرد، و جوری شد که دیگه راهی براش نبود که حتی بخواد برگرده، یعنی حتی اگه میخواست حتی برگرده به حضور خدا دیگه نمیتونست، چون بدهی زیادی بالا آورده بود. و این فقط شامل آدم و حوا نمیشه عزیزان. آدم و حوا هیچ وقت به حضور خدا بر نگشتن، و نسل آدم و حوا هم در جایگاه دوری از خدا به دنیا اومدن. یعنی هر انسانی که شما میشناسید، هر انسانی در هنگام تولد در جایگاه دوری از خدا به دنیا اومده، چون پدر و مادر اون شخص دور از خدا بودن، یعنی اون پدر مادر اولی آدم و حوا. اما خدا رو شکر که خدا پدر هست و نمیتونست ببینه فرزندی رو که ساخته بود، عزیزی رو که ساخته بود به شباهت خودش،
زیبا و نیکو ساخته بود، با هدف پادشاهی ساخته بودش. خداوند نمیتونست ببینه که الان توی منجلاب اسیر شده باشه این بچه، چون اون پدره، اون نسبت به درد هیچ انسانی بی تفاوت نیست. پس چیکار کرد؟ در عیسی مسیح، روح خدا، خود خدا در عیسی مسیح بر زمین اومد. او پدری نمونه هستش، پدری هستش که گفت اگر تو منو رها کردی و تو از خونه رفتی، ولی من تو رو رها نمی کنم. اگرچه از من دور شدی، توی سختی و درد افتادی، شبا نتونستی بخوابی، کابوس دیدی، توی تنگیت موندی، به هزار و یک راهی که نباید میرفتی رفتی، و دروغ‌هایی که دائما به تو گفته شده و تکالیفی که هی به تو گفته میشد توی ذهن تو انجام دادی بدون اینکه حتی راجبشون فکر بکنی. خداوند میگه چی؟ من تو رو رها نکردم و رها نمی‌کنم، چون تو بچه من هستی، تو عزیز دل من هستی، تو فرزند من هستی. هویت تو رو احساسات تو تعیین نمی‌کنه، هویت تو رو افکار تو تعیین نمی‌کنه، هویت تو رو خالق تو تعیین می‌کنه. و خداوند قدمو فراتر گذاشت، خواست بگه که هویت تو رو حتی گناه تو تعیین نمی‌کنه. برای همین در عیسی مسیح خود خداوند بر زمین اومد و تمامی اون گناهان ما رو، تمامی اون پرونده‌های قطوری که هر کدوم از ما داشتیم، تمامی گناهانی که انجام دادیم، همه رو عیسی مسیح برداشت و روی صلیب یک کار عظیم برای تک به تک ما انجام داد. روی صلیب عزیزان عیسی مسیح اومد، هویت گناه آلود همه ما انسانها رو برداشت، بر خودش گرفت. گفت بچه منه، گناه کرده، حتی اگه گناه کرده من براش میستم. من جریمه رو میدم، اما نمیتونم ببینم که بچه من توی درد باشه. نمیتونم ببینم که بچه من توی سختی باشه. من راهو براش باز میکنم تا آزاد بشه که انتخاب بکنه. انسان با انتخاب خودش اومده بود بیرون، حالا خودش هم باید انتخاب میکرد که به حضور خداوند برگرده. پس روی صلیب خداوند هویت گناه‌آلود انسان‌ها رو بر خودش گرفت. تمامی اون افکاری که تو رو اذیت میکرده رو عیسی مسیح میگه من جریمه‌شو دادم روی صلیب. تو دیگه مجبور نیستی توی اون شرایط باشی، مجبور نیستی به اون مسائل فکر بکنی، حتی من برای تو انجامش دادم، من برای تو جریمه‌شو دادم تا تو آزاد زندگی بکنی. اسم گناه آلود ما رو انگار از روی ما برداشت، هویت گناه آلود ما رو برداشت و نام خودش رو به ما بخشید. عیسی مسیح نام خودش رو بخشید تا بتونیم به نام عیسی مسیح در آزادی زندگی کنیم، به نام عیسی مسیح در اون محبوبیت و در اون جایگاه فرزندی که نزد خدا داشتیم قرار بگیریم، به نام عیسی مسیح حتی پادشاهی بکنیم روی زمین، همون چیزی که از روز اول برای تک به تک ما خداوند در دلش بود، خود خداوند در عیسی مسیح به تحقق رسوند. ببینیم کلام خدا و وعده زیبای خدا توی اول یوحنا چی میگه. اول یوحنا باب 1:12 ممنون میشم اگر که هستش که ببینیم ما هم دیگه. توی این آیه کلام خداوند میگه اما به همه کسانی که او را پذیرفتند این حق را داد که فرزندان خدا شوند، یعنی به هر کس که به نام او ایمان آورد. نکته ای که خیلی جالبه، خداوند نمیگه برای یک عده محدود، نمیگه برای بعضیاتون، هر کدومتون کمتر گناه کردید، هر کدومتون گناهاتون سبکتر بوده، نه، میگه برای هر کس که به نام او ایمان آورد، هر کس که نام عیسی رو بپذیره، این هویت جدید رو بپذیره. خداوند میگه اگر تو آماده باشی که هویتی تازه رو من به تو بدم و ایمان بیاری به نام من نام خودم رو بر روی تو قرار میدم تا تو بتونی زندگی تازه رو تجربه بکنی. مهم نیستش که چی کار کردی، مهم نیستش که چه چیزایی رو شنیدی. تنها چیزی که این پیغام برای تو داره عزیز دل خدا این هستش که بلند شو و به خونه برگرد. بلند شو از بستر درد و ماتمت، برخیز و به خونه برگرد. بیرون از خونه برای تو امنیتی نیستش و خداوند داره میگه من یک در برای تو باز کردم، دری برای تو باز کردم که بتونی به حضور من برگردی، و این در خود عیسی مسیحه. و با پذیرفتن عیسی مسیح، هویت عیسی، نام عیسی روی تو قرار میگیره و تو شخص تازه‌ای میشی. تک به تک مایی که اینجا نشستیم عزیز دل خدا، زمانی ما هم در تاریکی بودیم، پیغام خدا رو شنیدیم و دویدیم، گفتیم خداوندا میخواین، امروز برای شما هم فراهم شده و تنها کافیه که بخواید که به نزد خداوند برگردید. در خانه خداوند منزل فراوان هستش و هر کس که بیاد، هر کس که بخواد، میتونه در حضور خداوند تا به ابد زندگی بکنه. شرایط تو بیانگر هویتت نیست.
دیگه برای خودت دل نسوزون، با دل سوزوندن برای خودت کاری نمیتونی بکنی عزیز دل خدا. مثل این میمونه که کسی توی خیابون یه ماشین بهش زده و افتاده وسط جاده و بعد اونجا بشینه و گریه بکنه، فقط نباید بلند شه. و امروز من اینجا هستم، تک به تک ما اومدیم که برای تو دعا بکنیم که تو بتونی بلند شی، که بتونی قلبت رو باز بکنی روی خداوند و بگی خداوند میخوام برگردم. خداوند از صداهایی که دائما توی گوشم گفت تو زشتی، تو به درد نخوری، تو طرد شده هستی، خداوند خسته شدم و میخوام نزد تو برگردم، منو به اون چه که منو براش ساخته بودی خداوند برگردون. به محض اینکه تصمیم بگیرید عزیز دل خدا که برگردید، خداوند هستش که اون شباهتی رو که روز اول روی آدم و حوا گذاشته بود و اون نقشه زیبایی که براشون داشت روی شما خواهد گذاشت. خداوند روح خودش رو به شما هدیه میکنه. این هدیه کاملا رایگان هست، چون عاشقه و چون پدره. فقط میگه تو برگرد. بعضی از شما هستید چت فکر میکنید که خب حالا بعدم برم فکر بکنم، زمانی که یه ذره اوزان بهتر شد، دیگه نخواستم گناه بکنم یا گناهام کمتر شد، بیام سمت خدا. خداوند میگه همین امروز روز نجات تو هستش. همین امروز بلند شو و نزد خداوند برگرد. همین امروز بلند شو و بازگشت کن. این دعوت خداوند هستش. همون جوری که هستی، تو سرودم خوندیم، همون جوری که هستی خداوند تو رو میپذیره، چون او پدر هستش و ایستاده تا هویتی تازه، نامی تازه روی تو قرار بده. اگر که آماده هستی که قلبتو به عیسی مسیح خداوند بدی، میدونم که توی سوشال مدیا میتونید بنویسید، عزیزان دارن پیگیری میکنن، میخونن. فکر نکنید که عزیزان فقط دو تا جمله ساده رو قراره بگید. با این دو جمله شما دارید اعلام میکنید به پادشاه پادشاهان که خداوند من خسته هستم از زندگیم، من فهمیدم که خداوند دور هستم چون پدران منم دور بودن و امروز میخوام برگردم. نمیخوام خداوند در ناامنی ها، در ترس ها، در کابوس ها باشم. امروز میخوام برگردم. پس به نام عیسی مسیح من دعا میکنم همین لحظه برای اون عزیزانی که با تمامی قلبشون خسته هستن، اونهایی که دل شکسته هستن، اونهایی که روزهای زیاد صداهایی رو شنیدن توی گوششون که دائما بهشون میگفته جز مرگ برای تو راهی نیست. به نام عیسی مسیح تمامی اون کلمات دروغی رو که شیطان، دنیا، حتی افکار خودشون بر ضدشون گفته بوده رو به نام عیسی مسیح شکسته شده اعلام میکنم. در قوت نام عیسی مسیح تمامی دروغهایی که از شکم مادر راجع به تو گفته شده بوده، که گفته بودن تو خواستنی نیستی، به نام عیسی مسیح تمامی اون دروغها رو شکسته شده اعلام میکنم و آزادی که عیسی مسیح برای تو فراهم کرده و بر روی تو اعلام میکنم تا برخیزی، تا بلند شی، تا قوت بیابی، تا بتونی که تصمیم بگیری به سمت خدای حقیقی برگردی. او پدر هستش و آغوشش برای تو باز هست. پدر جان به نام عیسی مسیح دعا میکنم همین لحظه خداوند، هر جا که عزیزانم هستن، کسانی که خداوند الان پیغام تو رو میشنون ای خداوند و کسانی که بعدن حتی قراره بشنون، عیسی جان دعا میکنم که حضور پرجلال تو ای خداوند در خانه هاشون باشه. عیسی مسیح دستان شفا بخش تو رو عیسی مسیح بر گوش یکایک که مردم سرزمینم ایران اعلام میکنم ای خداوند. هر دروغی که بر ضد هویت عزیزانم خداوند روی ایشان اعلام شده بوده، گفته شده بوده ای خداوند، به نام عیسی مسیح به قدرت خون تو خداوند شکسته شده اعلام میکنم و من کلام حیات تو رو عیسی مسیح بر روی مردم سرزمینم اعلام میکنم، قوت تو رو روشون اعلام میکنم. عیسی مسیح اعلام میکنم که تو طرد شده و تنها نیستی، تو بیکس نیستی، تو درمانده نیستی، بلکه خالق آسمان ها و زمین چشمانش بر روی تو هستش و با قلبی پرمهر و پدرانه تو رو نزد خودش فرا میخونه. پدر جان به نام عیسی مسیح میخوام با روح قدوس قلب‌های شکسته رو امشب ملاقات بکنی ای خداوند و اونهایی که خداوند با تمامی دل میخوان که نزد تو برگردن ای خداوند، نام خودت رو براشون قرار بدی خداوند و هویتی تازه به ایشان ببخشی تا به عنوان فرزند محبوب تو در امنیت حضور تو عیسی مسیح تا به ابد خداوند زندگی کنن. در نام قدوس و پرجلال عیسی دعا کردم با شکر و سپاس. آمین. آمین. مرسی خواهر عزیزم، خدا رو شکر برای وجودت. مرسی واقعا، چقدر پیغام بجا و عالی بود. واقعا چقدر مهمه که ما بشناسیم خودمونو در خداوند و همچوری هم ادامه داره. این نیستش که حالا ما اگر الان ایمان آوردیم و حالا اومدیم وارد ملکوت شدیم، عزیزم فقط وارد شدیم. خیلی مهمه که حالا بیشتر بشناسیم و خیلی مهمه که تعالیم بگیریم. عزیزی که امروز دعای نجات رو خوندی، بهت پیشنهاد میکنیم حتما وارد گروه های تعلیمی بشو، وارد گروه های مختلف کلیسایی بشو. حالا از یه چشمه الان البته آب بخور، یعنی نرو تو چند تا کلیسای مختلف. به نظر من شخصا خیلی خوبه که ما از یه کلیسا، از یه چشمه درس آب بخوریم. چرا؟ چون خداوند ما رو در اون کلیسا قرار داده که رشد کنیم،
و خیلی مهمه که ما با فروتنی و اطاعت در اون کلیسا رشد بکنیم. بهتون پیشنهاد میکنم حتما بیاید در جاهای مختلف کلیسای هفت ثبت نام بکنید. حالا اگر کلیسای محلی دارین مشکلی نیست، اونجا برید. هر جایی که برید ملکوت خداست، فقط برید و اجازه بدید کلام خدا در شما رشد پیدا کنه و کلام خدا بشینه در وجودتون. میریم با هم دیگه یه سرود میشنویم و بعد برمیگردیم. بفرماییم. چشمان تو که می نگرم من، به چشمان تو که می نگرم من، می بینم نور خدا را، می بینم نور خدا را، به چشمان تو که می نگرم من، به چشمان تو که می نگرم من، می چشم روح خدا را، می چشم روح خدا را، ای معبود من تو، ای سلطان من، میبینم نور خدا را، میچشم روح خدا را. چشمان تو که می نگرم من، به چشمان تو که می نگرم من، می بینم نور خدا را، می بینم نور خدا را، به چشمان تو که بله پدر آسمانی، خداوند شکرگزار تو هستیم پدر. مرسی خداوند که تو خدای زنده ما هستی. مرسی خداوند تو در کلامت گفتی هستی آن که هستی ای خداوند. خداوند امروز داری درد مردم سرزمین ما رو میبینی خداوند. امروز خداوند جنوب ایران رو داری میبینی خداوند، شمال ایران، شرق و غرب ایران خداوند. خداوند به نام عیسی مسیح پدر شفاعت میکنیم برای نجات مردممون، برای نجات فکرهاشون، نجات خداوند دولت مردان خداوند. پدر جان قلبمون به درد هست، میدونیم که چقدر تو بیشتر خداوند در آسمان خداوند قلبت به درد هست و منتظری خداوند که عزیزانت خداوند بیان تو آغوش تو خداوند، بیان تو آغوش تو و توی واقعی رو بشناسن ای خداوند. خداوند مردم سرزمین اون رو به حضور تو بلند می کنم، نجاتت رو خداوند می ریزم بر سر تک تکشون ای خداوند. خداوند آزاد کن مردم اون رو خداوند از فکرهایی که دارن، از خرافاتهایی که هست ای خداوند. اجازه بده که روح تو حرکت کنه خداوند،
چرا که ما به شرایط نگاه نمی کنیم خداوند، به کلام تو نگاه می کنیم خداوند. میدونیم کلام تو خداوند زنده است و کلام تو درسته، کلام تو دروغ نیست ای خداوند. کلام تو میگه خداوند میخوای پادشاهی تو در ایران خداوند اعلام کنی پدر. خداوند شاید شرایط الان سخت هست ولی خبری خوش هست ای خداوند، چرا که تو داری در این سرزمین کار میکنی. درسته که شریر زده و داره داغون میکنه، داره نابود میکنه، ولی خداوند همیشه در این جفاها و نابودیها ای خداوند تو جلالت رو نشون دادی ای خداوند، از عهد عتیق تا به کنون ای خداوند. پدر جان، خداوند زنده، مردم خوزستان رو دریاب ای خداوند، دریاب خداوند، اجازه نده بیشتر از این خداوند در فشار و سختی باشن خداوند. بی آبی خیلی سخته پدر، خیلی سخته ای خداوند. پدر آسمانی باز کن دریای خداوند، دریای عظیم رحمتت رو به سوی خوزستان باز کن ای خداوند. شکرگزار تو هستیم خداوند، ایمان داریم به تو، ایمان داریم به کلام تو، ایمان داریم خداوند به حضور تو. میدونیم که تو داری کارهای عظیم میکنی، شاید ما نمیبینیم ای خداوند ولی تو داری انجام میدی خداوند. این یعنی ایمان خداوند، با ایمان دریافت میکنیم کارهای عظیم تو رو برای سرزمینمون خداوند. شکرگزار تو هستیم پدر آسمانی که هر لحظه و هر ثانیه با ما هستی و حواست ای خداوند به ما هست. به قوت نام عیسی مسیح یگان فرزند دعا کردم، نامی که قدرت و عظمت داره، نامی که وقتی برده میشه فرشتگان آسمان جلوی این نام زانو میزنن، نامی که مرده رو زنده کرد، نامی که کور و بینا کرد. به قدرت این نام ای خداوند جاری میکنم شفا رو ای خداوند در سرزمینم ای خداوند، به قوت نام عیسی مسیح، آمین آمین. خداوند واقعا شکرگزار هستیم برای خداوندمون که این گونه زنده هست. عزیزان شاید شرایط رو دارین میبینید، شرایط خوبی نیست، اخبار خوبی رو نمیشنویم واقعا، حالا چه در ایران چه در جاهای مختلف که وجود داره. اتفاقا چند روز پیش داشتم با یکی از عزیزانم، با یکی از کسانم، کسانی که برام خیلی عزیز هستن صحبت میکردم و دلش پر از درد بود. میگفت هم که میگفت آره اینطوریه، مردمو ببین، زندگی ها رو ببین، چرا اینجوری شده، چرا اونجوری شده. بهش گفتم ببین از خودتون شروع کنید، از خودتون شروع کنید. چرا فکر میکنید که باید مثلا بریزید تو خیابون؟ چرا فکر میکنید که مثلا باید این کارو بکنید، باید اون کارو بکنید؟ تمام این کارها من نمیدونم درست هست یا نه، ولی از خودتون شروع کنید. شروع کنید خدای واقعی رو شناختن. بهش گفتم، گفتم نمیخواد مسیحی بشی، من نمیگم بیا مسیحی شو، چون من مسیحی نشدم اصلا، من دینی عوض نکردم، من فقط خدای زنده رو شناختم. بعد براش باز کردم، بهش گفتم تو فکر میکنی من دارم کفر میگم؟ من کجا دارم کفر میگم؟ خدا مگه قادر مطلق نیست؟ خدای قادر مطلق، تویی که کتابت رو قبول داری، قرآنت رو قبول داری، میدونی که خدا قادر مطلقه، پس میتونه به شکل یک انسان روی زمین بیاد برای نجات من و تو، پس میتونه برای ما کارهای عظیمی انجام میده. بهش توضیح دادم، گفتم اصلا میدونی همین استوریایی که میذارین توی جاهای مختلف، دائما میایین خرافات ها رو تکرار میکنین، دائما گوسفند ذبح میکنین، اصلا میدونی ریشش چیه؟ من نمیگم بیا مسیحیشو، میگم برو تحقیق کن، برو بخون، برو قرآنو بخون، برو توراتو بخون، برو انجیلو بخون، بخون اصلا کتابای مختلفو تحقیق کن، اصلا مشکلی نیست. خداوند اتفاقا عاشق قلب تشنه است، مطمئن باش تو همون تشنگی ها میاد تو رو ملاقاتت میکنه، ولی برو تشنه شو و فکر نکن اون چیزی که داری کامله. این جایی که شیطان ما رو میگیره و میدوزه و اجازه نمیده ما جلو بریم و ما رو میبره اون جایی که نباید بریم. خداوند عاشق ماست، خداوند ما رو دوست داره و میخواد که خودش رو به ما بشناسونه. عزیزان دلم برید تحقیق کنید، نمیگم اصلا بیاید ایمان بیاید، چون دوست ندارم اصلا گوش و چشم بسته ایمان بیاید، چون فایده ای نداره اصلا. ایمان بیاری که چی؟ احساسی بشی بیا یه دعای نجات بخونی که چی؟ بعدش چی بشه؟ نه، برو ایمان بیار
و با قلبت ایمان بیار و بدون که چرا ایمان آوردی، خدا برات باز خواهد کرد. میدونی اصلا برهی که تو داری زب میکنی چیه جریانش؟ همون برهی که شماها الان تو این روزا دارین زب میکنید، میدونی جریانش چیه؟ این بره از زمان تورات اومده عزیزان. خداوند شریعت رو آورد که گناه رو به ما بشناسونه. باور کنید خیلی از کسانی که حالا دارن این کار میکنن نمیدونن اصلا چرا دارن نذر میکنن، چرا اصلا گوسفند دارن قربانی میکنن. عزیزان خداوند اومد گفت که به خاطر گناهانت باید خون ریخته بشه، برای گناهانت باید خون، یه بره بی عیب اونم باید ریخته بشه، تا خونش ریخته بشه تا گناهانتو بخشیده بشه. خب خیلی سخت بود کاهنا، تازه نه اینجوری که شماها دارین گوسفند میکشین، خیلی سخت‌تر بود. میرفتن بعد میرفتن تو قصر اقداس، به پای اون کاهن یه چیزی رو آویزون میکردن که اگر حتی یه کوچولو نقطه گناه تو وجودش بود، اگر وارد اون قصر اقداس میشد، اون جایی که باید میرفت به حضور خداوند، فقط یه جایی بود که فقط شکاف شکانا بهش میگفتن که فقط اونجا حضور خدا بود. الان خداوند بعد از اینکه مسیح روی صلیب رفت، این شکاف چی میگن دو پاره شد و الان حضور خداوند همه جا هست، تو وجود تو هم هست. اگر ایمان بیاری روح القدس میاد تو وجود تو. حالا کاری ندارم به این موضوع. بره قربانی رو خداوند قرار داد که بفهمه گناه یعنی، بفهمیم ما گناه یعنی چی. وقتی که فهمیدیم گفت اوکی فرزند گلم، عزیز دلم، کار سختیه تو بخوای قربانی کنی، خیلی کار سختیه بخوای برای گناهات دائم هی دنبال یه بره بی عیبونم بگردی که بخوای قربانیش کنی. بیا من دارم بهت میگم، از عهد عتیق عزیزان، از تورات داره میگه من میام روی زمین برای نجات تو، بره قربانی میشم برای نجات تو. به وسیله کی؟ به وسیله بره قربانی عیسی مسیح خداوند. فقط همینه، یعنی اصلا نه دینه، نه مذهب عوض میکنی، نه چیزی هست، تو خدای واقعی رو میشناسی. بهت پیشنهاد میکنم برو تحقیق کن، دنبال این بگرد که خدای واقعی کیه. ما با زمان فرعون چه فرقی داریم؟ فکر میکنید چرا دملها و این همه بلاهای مختلف زمان فرعون ریخ روی زمین؟ بخاطر اینکه خدا میخواست بگه من هستم. این بتایی که تو داری میپرستی اینا بت پرستیه، اینا خدایان دروغین توه. خداوند الان در ایران داره این کارو میکنه عزیزم. از خدا خشمگین نباشید، چون خدا داره اوج محبتش رو الان سرازیر میکنه در ایران. اوج محبتش الان تو ایران، تو این شرایط چقدر ما داریم نجات میدیم. الان شماهایی که خارج از ایران هستید میتونید شهادت بدید دیگه، چقدر مردم توی خوابن، ولی مردم ایران تشنه‌ان، تشنه شنیدنن، تشنه اینن که بشنون خدا کیه هستن. فکر کنید چرا این اتفاقات افتاده؟ تمام فیض خداونده، همه اینا عشق خداونده برای تک تک شما عزیزان دل. برو تحقیق کن، نمیگم بیا حرف منو بپذیر، حرف عسل جانو بپذیر، حرف ایکس و ایگرگو بپذیر. من میگم برو بخون، برو دنبال کن، برو تحقیق کن. میدونی تحقیق با قلب باز، نه اینکه بری گارد بگیری بعد بگی من میخوام تحقیق کنم. نه، بگو خدایا فروتن شو در حضور خداوند، مثل کاری که من کردم، همه ما کردیم. فکر نکنیم ما هم حالا اصلا الان مثلا از اول عمرمون همین بودیم و نمیدونم الان چقدر واو. نه، ما هم مسلمون زاده بودیم. من خودم الان تهدید میشم از فامیلم. مسلمون زاده بودیم ماها، ولی یه جا فروتن شدیم در حضور خداوند، گفتیم خدایا تو بیا خودتو به ما بشناسون، ببخشید اگر ما فکر کردیم تا حالا ما کامل ترینیم، تو بیا خودت رو به ما بشناسون. عزیزان خدا اومد خودش رو به من شناسون، به منی که ساعت 5 صبح یه روز بیدار شدم گفتم اگه تا یه هفته دیگه خودتو تو زندگی من نشون ندی خودمو میکشم، خودکشی میکنم. ببخشید اینو میگم، ولی واقعا خسته بودم و خداوند خودش رو نشون داد تو زندگی من. تو هم برو اعلام کن با فروتنی، اعلام کن و ببین چه اتفاقاتی برای تو خواهد افتاد و ببین خداوند چگونه در زندگی تو سلطنت خواهد کرد و خدای واقعی رو خواهی شناخت.
فقط همین. من نمیگم، اصلا نمیگم دین تو عوض کن، نمیدونم فلان کن، چون اصلا دین تو نمیخواد عوض کنه. اگه میخوای این کارو بکنی نکن، اینجا جاش نیست، یعنی حداقل اینجا جاش نیست، چون دین عوض کردن اصلا از خواست و اراده خدا نیست. الان خیلی مثلا همون عزیز جان من که داشت صحبت میکرد میگفتش که عیسی به دین خودش، موسی به دین خودش، همه باید به احترام بذاریم به هم دیگه. گفتم نه، اینا همه ساخته دست بشره. تو همین مسیحیت هم هزاران فرقه داریم. تو برو دنبال خدای واقعی بگرد، خدای واقعی تو رو به خودش رو به تو نشون خواهد داد. عزیزم، خواهشم اینه، عزیزان دلم، کسانی که دارین این برنامه رو نگاه میکنید، برید در حضور خداوند فروتن بشید، واقعا فروتن بشید. میدونم خیلی قلب تشنه دارید، ایرانی ها خدا رو شکر برای وجودشون، خدا رو خیلی دوست دارن، ولی برید بگردید خدای واقعی رو بشناسید، چون خدایان زیادن عزیزان. فکر نکنید فقط بت پرستی یعنی خدا، یعنی مثلا بت پرستی. هر کدوم از اون خرافاتی که تو وجود شما هست یا تو وجود ما هست فرقی نمیکنه، همه اینا خدایان زندگی ما هست. ما باید خدایان رو برداریم و خدای اصلی رو بشناسیم، وارد زندگیمون بکنیم. عزیز دل هستید، ببخشید زیاد پرگویی کردم. چکاوی جان منتظر هستیم عزیزم، دوست دارم بشنوم از شهادت ها، حالا چیزایی که داری میبینی تو لایو، بفرمایید. سلام آرزادم جان، خدمت تک تک عزیزان، خواهر تینا جان، خواهر اصل جان، خیلی پربرکت بود و خدا رو شکر برای خدای زنده، چون خواهر تینا جان هم تعلیم امروز خواهر اصل و هم تعلیمی که از شما موبایل کردین دقیقا مرتبط بود با درخواست دعاهایی که عزیزان دارن اعلام میکنن. درخواست دعا داشتیم و تقاضا میکنم طبق تایم که بود دعا بشه، اگه نه که حتما تمامی درخواست دعاها به تیم دعا داده میشه و در لیست شفاعت قرار میگیره. خدا رو شکر برای قلب شفیع مردم، عزیزانی که در لایو هستن، همه در اتحاد برای خوزستان درخواست دعا داشتن، برای کرمان درخواست دعا داشتن، برای اهواز و برای مشکل ازدواج و طلاق چند تا عزیز درخواست دعا داشتن. اقدس عزیز اعلام کرده که حالا اصلا خوب نیست. اقدس جان حتما بدونید براتون در دعا خواهیم ایستاد. الهه عزیز اکرم علی جان برای طلاق و روان شفای روانشون درخواست دعا داشتن. صفورا و مریم جان برای مشکل خونه‌ای که دارن و تک تک درخواست ها عزیزان دل داشت میشه و برش در دعا میستیم. خواهر تینا جان خیلی برای کرمان و برای خوزستان خوب شما دعا کردیم و برای مشکل آب که الان وجود داره درخواست دعا بود و یک دو مورد بودش که من خواستم اونوا کنم و راه نمایی کنم اگر عزیزان اطلاع ندارن. اعلام کرده بودن که به کلیسا میخوان وصل بشن، کلیسا ندارن و یا اطلاعات ندارن. طبق گفته که خواهر تینا جان گفتن تحقیق کنید. عزیزان اگر نمیدونید چه منبعی رو تحقیق کنید و از کجا اطلاعات صحیح به دست بیارید، تیم بشارت مثلا جمعه بعد از برنامه کلیسای هفت حتما حتما شما رو راهنمایی میکنن. لینک زوم رو اگه ندارید حتما دایرکت بدیم، به تمامی سوشال مدیا براتون پرسال میشه. و همینطور اگر کلیسا ندارید، تیم هماهنگی و تیم دعا به شما خدمت میکنه و برای شما راهنمایی میکنه که چگونه به کلیسا وصل بشید. به این مواردی بود که خواهد اینا جان الان خواستم خدمتتون اعلام کنم. در تایم دیگه اگر فرصت شد شهادت ها رو بگم. مرسی عزیز دلم، مرسی، حتما دعا میکنیم. خواهر یکتای نازنینم ممنون میشم برای کرمان سیلی که به وجود اومده و مشکلاتی که الان هست و همینطور کم برق، قطعی برق هست الان، مثل اینکه تو کل ایران تو جاهای مختلف در دعا باشین. خواهر گلم بفرمایید. بله خداوند، شکرگزار تو هستیم ای خداوند قدوس، ای رب جلال، شاه شاهان، پدر سرمدی، سرور سلامتی. ای خدا امروز خداوند با تمامی دل و جانمان ایران عزیزمون رو به حضور قدوس تو بلند میکنیم. ای خدا خداوند ببین ایران ما رو، ای خدا، از شمال تا جنوب، از شرق تا به غرب، خداوند کشور عزیز ما در درد، در بیماری، در سیل، خداوند در قطعی برق، ای خداوند، در بیابی، در مشکلات، فقر، خدایا حقیقتاً
ای پدر جان، صدای زجه های ایران و ایرانی رو بشنوی خداوند. امروز خداوند یک دل به حضور تو میاییم ای خداوند. امروز میخوایم خداوند رحم کنی بر ایران و ایرانی خداوند. ما رو ببخش ای خداوند. خداوند ببخش ما رو به خاطر اینکه به راه های کج خودمون خداوند ادامه میدیم. خدایا نمیخوایم در قلبمون رو به روی تو خدای حقیقی باز کنیم خداوند. به نام عیسی مسیح خداوند این تعصب، این خرافات، این سختلی ها رو بردار خداوند از قلب ها. ای مسیح جان ما نور عظیمت رو ببار، بتاب بر ایران و ایرانی خداوند. خداوند شکرت میکنم. ای خداوند ملاقات کن، ملاقات کن ایران و ایرانی. خداوند نجات بده ای خداوند. خدایا بیا و تخت پادشاهیت رو در قلب ایران و ایرانی بنا کن به قوت نام عیسی مسیح. آمین و آمین. خدا برکتتون بده. آمین. مرسی خواهر عزیزم، خدا رو شکر برای وجودتون. برادر نیمای عزیزم ممنون شم برای همونطور که چپاوک جان گفت توی لایف خیلی عزیزان مشکلات ازدواج دارن، چه برای مجردین چه کسانی که تو رابطه های خوبی نیستن با همسرانشون. در دعا باشیم که واقعا شفای خداوند بریزه. آمین آمین. برای خداوندم، خداوندم شکرگزار تو هستیم برای جلال تو، برای رحمت تو خداوندم. شکرگزار تو هستیم برای کارهای عظیم تو. شکرگزار تو هستیم خداوندم که ما را خداوندم به عنوان فرزندانت قبول کردی. شکرگزار تو هستیم برای کار عظیمی که تو روی صلیب انجام دادی که ما به سمت تو بیایم خداوندم. خداوندم دعا میکنم برای عزیزانمون در ایران خداوندم، عزیزانی که مشکل ازدواج دارن خداوندم، میطلبم که تو قلب این عزیزان رو لمس کنی خداوندم، افکارشون رو لمس کنی خداوندم، که خداوندم بتونن محبت کنن به هم دیگه خداوندم، بتونن هم دیگه رو ببخشن خداوندم. میطلبم که روح بخشش در کشورمون خداوندم جاری بشه، که عزیزانمون هم دیگه رو ببخشن خداوندم. خداوندم در نام قدوس عیسی مسیح دعا میکنم و روح خیانت رو خداوندم در نام قدوس عیسی مسیح باطل میکنیم در کشورمون خداوندم، که مشکل اساسی خیلی از زندگی ها شده خداوندم. میطلبم که تو عزیزانمون رو لمس کنی قلب هاشون رو، که اون چیزی که خواست و اراده تو خداوندم درک کنم و در زندگی هاشون جاری بشه خداوندم. میطلبم که خداوندم چشمان عزیزانم رو باز کنی، که ابتدا بتونن تو رو بشناسن، بتونن تو رو ببینن، از تو دعوت کنن در زندگی هاشون خداوندم، و بتونن محبت تو رو دریافت کنن و اون رو به دیگران انتقال بدن. در نام قدوس عیسی مسیح طلبیدم. آمین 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 آمین. مرسی برادر گلم، خدا شکر برای وجودت. میریم با هم دیگه یه سوره دیگه میشنویم و بعد دیگه میایم با هم دیگه یه صحبت های دیگه میکنیم. بفرماییم. قضاوت را من ندارم، چون غلام مسیحم، ترس از انسان ندارم. خدا میخواد که فرزند بشیم، مثل فرزند رفتار کنیم. او ما رو برگزیده پیش از مولود، با اطمینان میخونیم براش سرود. خدا میخواد که فرزند بشیم، مثل فرزند رفتار کنیم. رو برگزیده پیش از مالو، با اطمینان میخونیم براش سرو. من در مسیحم، مسیحم در من، قوت گرفتم جاریش از من، بخشش گرفتم، نجات گرفتم، فیضش گرفتم جاریش از من. من در مسیحم، مسیحم در من، دریافت کردم باریز جسمم.
پس گرفتم جاریش از من جاریش از من. هللویا، خدا رو شکر من در مسیح هم، مسیح هم در من. خدا رو شکر برای این خداوند زنده. عزیزان همونطور که میدونید چالش کلام رو داریم هر هفته، یعنی هر روز برای یه باب از کلام رو میخونیم و این هفته و امروز دوم قرنتیان باب 8 هستیم. میتونید به ما بپیوندید در کل سوشال مدیا، برنامه خواندن کلام هست عزیزان، میتونید برید اونجا پیگیر باشید. و اینکه یه چیز دیگه که خواستم بگم در مورد شفاعت از شهرها هست، هر هفته برای یک شهر در دعا هستیم. فکر میکنم فرصت نباشه چک و بای جان برای شهادت ها، ولی به امید خدا هفته آینده حتما با همدیگه بیشتر و بیشتر در مورد شهادت ها صحبت کنیم، چون واقعا شهادت ها بنا کننده هست. میریم عزیزان برای شهر گتسوند از استان خوزستان در دعا هستیم این هفته، میریم کلیپش رو میبینیم و ممنون میشم شما هم با ما در دعا باشید. بفرمایید. امتحان کنید و ببینید که خداوند چقدر نیکوست. خوشا به حال کسانی که به او پناه می آورند. آمین. هللویا. پدر آسمانی عزیز، به حضور مقدست می آییم. به نام عزیز عیسی مسیح دعا و شفاعت می کنیم برای شهر گتسوند و مردم عزیزمون. باشد که رنج دیدگان به تو نگاه کنند و از نجات و حیات مسیح شادمان گردند. باشد که افسرد دلان خبر خوش نجات تو را بشنوند و شادمان شوند. باشد که در سرتاسر این شهر عظمت محبتت آشکار گردد و همه یک دل نام تو را که خدای زنده هستی ستایش کنند. باشد چشمان تو بر تک تک این عزیزان و گوشهایت متوجه فریاد آنها باشد. شکرت پدر جان که دعاها را در نام عزیز عیسی مسیح مستجاب می کنی و ایشان را از سختی ها و مشکلاتشان می رهانی، زیرا تو خدای محبت هستی و نزدیک شکست دلانی و آنها را از ناامیدی نجات می دهی. پس امروز دروازه های آسمان را بگشا و بریز روح پاکت را بر مردم عزیز شهر گتسوند و از فیض سرشار و برکات فراوانت آنها را برخوردار بگردان. در نام عزیز عیسی مسیح دعا کردیم با شکر و سپاس. آمین. در را می‌کوبی اگر